چطورید عزیزان؟ درود بر شما. یه لحظه اولش اومدم بگم چطورید عزیزان، دستام یه جور آوردم، حس کردم جیزس کرایست چیزی هم، یه لحظه خندم گرفت اون قضیه. می‌خواستم بگم که این ویدیو با تقریب خوبی هم به آرکین مرتبطه هم مرتبط نیست. نمیدونم اگر اومدید واسه یک محتوایی که بنده به عنوان یک محتواساز باید خیلی فرمالیته درست کنم، همچی چیزی نیست. صرفاً من تریبیوتی که درست کردم از اثری که دوست دارم، یه لحظه تلگرام به نظرم فان اومد که بیام همینجوری مسخره بازی مثلا چیز کنم. کاری می‌خواستم انجام بدم، توی اون فاصله یکی دو دقیقه گفتم یه وایس همینطوری بگیرم، اینجوری بگم که اوکی actually this is fun و من کاری که دوست دارم رو خب مشخصا لذت میبرم که انجام بدم و تا اونجایی که میشه فانش رو بر خودم نگه دارم. اگر ویدیو ریممبر می آرکین از خودم رو دیدید و حوصلتون میکشه یه مقدار ویدیو رو نگاه کنید، شاید خوشتون اومد. اگه نه، من اینطوری بودم که اینو همینطوری چنل خواهم گذاشت. همین. بذار یه بررسی 10 دقیقه براتون بذارم که چرا این ادیت شاهکاره. ببینید فوتیج کاملا با دقت انتخاب شده و ما همون اول هیولایی رو میبینیم که نمیشناسیم و میگه دست به دختر من نزن، مگر یک هیولا میتونه دختر داشته باشه. بعد چند شات جلوتر یک فوتیج ریورس شده رو میبینیم که برخلاف فوتیجی که تو آرکین بوده و این دقت استودیو فورتیش به این ادیت رو نشون میده و وندر چشماش رو باز میکنه و به محض اینکه چشماش رو باز میکنه صورتش اوورلپ میشه با صورت وارویک و اینجا داستان میخواد اوورشت. برا الان که دیگه سرچش زدم باید تهش برم. بعد به محض اینکه چشماش رو باز میکنه اولین لحظه ای رو میبینی که ما سریال آرکین رو باهاش شروع کردیم. دو دختری که خانواده‌اش به قتل رسیدن و وندری که حالا باید نقش پدر اینا رو به خودش بگیره. پس برای همین میگه do not touch my daughter. یک ذره در این خاطرات گم میشیم. وندری که فکرش مشغوله، وندری که نمیدونه چطور درگیر باشه و دخترش رو از دست نده تا زخم‌های روی صورتش رو خودش با الکل پاک نکنه. حالا فکر میکنه و نمیدونه چی کار کنه. فکر میکنه که اگر اون روز با وندر صحبت میکردم، اگه اون نامه رو میدید و همون لحظه شات میره رو جینکسی که داره همون نامه رو میخونه و پارالل استوری تیلینگی که داره با رابطه بین وندر و سیلکو و جینکس و وای و صحبت‌های ساده‌ای که آدما با هم نمی‌کنن و موزیکی داره پخش میشه که اینترو ریممبر میه، اما به طرز عجیبی اون چیزی که اثر داشت سعی میکرد ما به یاد بیاریم نیست، خلاف اونه. چرا ما باید خشونت رو به یاد بیاریم؟ دست وای توی دستکش میره و آماده درگیر شدن، آماده جنگیدنه و حالا از اتاق وندر بیرون میاد و باور نکردنی چطور استودیو فورتیش تونست از پس این قضیه بر بیاد و به طرز جالبی دقیقاً کسی که داره وندر رو نگاه میکنه که از اون اتاق بیرون رفت تا آماده درگیر باشه خود وای. خب دیگه من اینجا نتونستم ادیت کنم وای با وندر اینجا درگیر چه، عذر میخوام دیگه. همون فوتیج اصلی رو استفاده کردیم و این حرفا. بله اینجا چیزی نمیشه دارم نگاه میکنم. این وندر و سیلکو خنجر میخورن. من اینجا دنبال فوتیج جایی بودم که دقیقا همونطوری که وندر سرشو داره به سر سیلکو میزنه، 2 بار تو 2 تا شات مختلف سرشو به وای میشسونه موقعی که وندر بود و حالا که وارویکه، اما نتونستم پیدا کنم. پس به جاش اون رو در خاطرات خودش میبریم. لیوان رو عوض میکنه و اینجا اون لیوان چی رو قرار فورشادن میکنه؟ چرا یهو به ما لیوان نشون میده؟ چرا شروع رو لیوان و میبینیم که اوه شیت سیلکون پشته و اینا با هم دوست بودن. این اصلا خودش برای خودش مستر کلاس از استوری تلینگ. you know what I'm saying؟ اما هنوز چرا اینجا رو داره نشون میده به جای خاطره که خود سیلکو داره؟ یعنی از این لیوان و این نقش این شربته بخواد چه استفاده بکنه؟ و میبینیم که میفته پایین و در حالی که چشماش باز میشه به شیمر توی اون دنیای وید لایک، چشماش رو اونجا هم بسته، انگار آماده مرگ نیست. چشماش رو به حالا اونجا درسته که ویکتور و اسکایه، ولی در اصل رو به ما، رو به خاطرات
باز میکنه و به ما یه مخاطب اجازه میده که وارد خاطراتش بشیم و بفهمیم که چی باعث میشه یک آدم وزنه 800 کیلویی رو بلند کنه. چیز یعنی اینکه you know what I mean. ببینم بعد اینجا تازه سیلکو رو میبینه به عنوان خاطرات. سیلکو هم براش عزیز بوده، دوستش رو میبینه و بعد موزیک اوجی میگیره و ونده میفته بیرون. اینجا من آتیشا در از 1-2 فریمه ولی من چند ثانیه هی رو هم به لوپ انداختم که بتونم یه ذره فاصله بدم تا بره شات بعدی. باور نکردنی. وای چشماش رو میبنده و در اینی که چشماش رو میبنده تو ذهنش انگار وارویک زنجیر شده چنگ میزنه به وای. اوه مای گاد. و حالا کات میخوره رو خود وندر. این بار فوتیجی که چشماشو میبنده وندر مرد. با چشم بستن چشماش دیگه چشمای وارویک باز میشه و holy shit this is cinema like cinema. جایی که آهنگ دوم متال داره پخش میشه اینجا به کریتیو چویز کارگردان و استودیو فورتیش این بوده که آهنگ ریممبر می رو بذاره رو صحنه هایی که خشونت آمیزه. این چه حس پیچیده ایه. چطور صحنه‌ای که تو پول در آوردی آدم ها اینجوری دارن میمیرن موزیک داره میخونه ریممبر می. چیه تو رو من به یاد بیارم این خشونت و جنون رو باور نکردنی است. حالا اولین مقابله یک پدر و دختر رو میبینیم که یکی فری یکی لزبیان. چاله فلفل لزبیان هم نمیبینه. یکی جوکر شده و کاش میکشتش از شهر جوکر خلاص میشدیم ولی خب حالا مثل این که این بار نتونستم اینو درست کنم. وای اینو درست میکردم دیگه شاهکار میشد. این چیزی که تو ذهنم برای من در میوردم میخواستم اینو درست کنم که جینکس در عین اینکه داره اونجا داره فایت میده با وارویک توی خاطراتش عروسک گرگه و خیلی غم‌انگیز و ناراحت کننده به اون گرگ نگاه میکنه. بله استودیو فورتیش تا این حد به دیتیل توجه میکنه و فکر کرده به اینا ولی بودجه نیست. از منظر زمان و بودجه کم آورده استودیو فورتیش. میدید چی میگم؟ مگرنم حالا جدا از شوخی من واقعا یک سری جا انقدر توجه میکنم به هر کات و فوتیجی که استفاده میکنم ولی نمیتونم در بیارم که یه سری جا رندوم میشه. مهم نیست. دیدی بازم سری گفتم من چقدر خفنم فکر میکنم که حالی بعد وندر رو میبینیم که میندازه روشونش میگه جونم داش. یعنی چیکار میخواد بکنه؟ چرا اینقدر سکانسی ولی این همون لیوان و همون شربت. ای وای بر من خاطرات گذشته. و اینجا وای انگار داره از پشت پنجره به سایه‌ای از خاطرات نگاه میکنه و میترسه از این که قراره چی بشه و میخواد که کمک کنه اما نمیتونه. اون موجود اون انسان رو تیکه پاره میکنه و رد خونش میمونه بین این پنجره و اون محیطی که این دو بینش فاصله دارن. دوباره کات میخوره روی نه چه کات نمیکنه جزو کات نزدم چون فوتیج نداشتم. This is fun. واقعا از این کارات بیشتر بکنم ناراحتم. همینو بذارم یوتیوب. حالا جینکس پشت این ور پنجره نتونستم خب مشخصا کل محیط رو جوری جابجا کنم که انگار پنجره میخواستم در بیارم. سعی کردم ماسک کنم اون ماسکر رو یه جوری که انگار وارویک و جینکس دارن پشت فایل بیدم ولی نشد. حالا جینکس به وارویک نگاه میکنه و وارویک میخواد دختر خوش بخوره. وای در رو میکوبه میگه اگه من چی میشد اگه من تو گذشته یا همین الان این در لعنتی که بین ماست رو میتونستم باز کنم و کاری بکنم. اما تسلیم میشه و حالا که جینکس قرار بین بره خود وندر باز اون یک لحظه چشماش همانند الان مغزم نمیکشه واسه شعر بازی و این فازه رنگ مذاب خودش رو از دست میده و این کوه آتشفشان خروشان خشمگین میخوابه تا بتونه با رنگ دیگه‌ای باز به چیزی که خودش رو عزیز میکنه نگاه کنه و چیزی رو تخریب نکنه. اوه اوه اوه.
پادر رو صدا میکنه و چشمهای وندر باز میشه و باز ما دوباره داریم به چشمهای وندر نگاه میکنیم، اما یک بار دیگه چشمش بسته میشه، چون این بار چون ما وارویک رو داریم، چون یک هیولاست، این وندر نیست. و وای باهاش درگیره با هر مشتی که میزنه انگار هر دوی اینا خاطراتی رو بین هم جابجا میکنن از درگیری های پدر و دختری که با هم داشتن و انگار این نتیجه همه اون تمرین ها و اون درگیری ها و اون مشت کوبیدن هاست. اون مشت ها باید به صورت کس دیگه میخورد، اما حالا تن وندر را پاره میکند و قلب مرا. دوربین میچرخه و ما بین وندر و یعنی خاطرات و حال جا به جا میشی. God damn. و جنسی که بین سایه این دو داره خورد میشه، درگیری این پارسا با یک عزیزی که داره پوریا رو مثلا و بچه سومی که امیدوارم توی خانه اون نباشه. ناراحت هم من درگیرم با این هیولا. Tear the beast. اما در نهایت تسلیم میشم because you know he chose my name Violet. و مامانم نگاه میکنه و این شعمی که روشن میشه اما نوری که اونجا رو نگه میداره. اینجا میخواستم صدا دیالوگرم بزنم ولی رو موزیک سوار نمیشه چون موزیک داشت دیالوگ داشت he's your dad too you know. اما متاسفانه the beast is the beast. You can't tame the beast. I don't know what the fuck. و متاسفانه شات بعدی رو میبینیم که در حالی که دقت کنید نمیره رو جینسی که داشت گریه میکرد، در حالی که وای میگه he's your dad too، شات بعدی دقیقا باز میره رو خود وندری که داره با اشکی از مذاب میریزه و نمیتونه تحمل کنه این شرایطی رو که خودش و دخترانش و خانواده توش قراره. به دختراش نگاه میکنه برای آخرین بار و مثل این که وقتش این خانواده رو ترک کنه و حالا جینس گریه میکنه. حالا با درکی که ما از جینس داریم و شکلی که اون میدونیم این چطوری دنیا رو میدیده به این هیولا نگاه میکنه و انگار تمام اون خطهای عجیب و غریبی که تو ذهنش میکشیده و هیچ وقت وندر اذیتشون نمیکرده این بار اون خطا به خودشون شکل و فرم گرفتن به واسه یک هیولا میخوان شکارش کنن به عنوان پدرش. و در آخر هنوز هم وندر اشک میریزه برای همین ها. اون unconditional love و حس پدری. God damn what a review.